عمر خیام فیلسوف، ریاضیدان، متماتیک و شاعر مشهور تاجیک و فارس. خیمه خیام. بخش خیمه خیام با مقصد شناسایی بیشتر به جهان اندیشه ها و پند گرفتن از اندرزهای حکیمانه این پیر خرد تهیه می گردد. گر روی زمین به جمله آباد کنی، چندانه بود که خاطر شاد کنی. گر بنده کنی به لطف آزادی را، بهتر که هزار بنده آزاد کنی. گر شادی خویشتن بدان می دانی، که آسوده دلی را به غم بنشانی. در ماتم عقل خویش باشی همه عمر، می دار مصیبت که عجب نادانی. نه سوی وصال تو مرا دست رسی، نه طاقت هجران تو دارم نفسی. نه زهره که باز گویم این غم به کسی، مشکل کاری طرفه غمی خوش هوسی. با دشمن و دوست فعل نیکو نیکوست، بد کی کند آن که نیکیش عادت خوست. با دوست چو بد کنی شود دشمن تو، با دشمن اگر نیک کنی گردد دوست. خیمه خیام.